در پی یک حادثه کشتار زنی حامله در پاکستان که بسیاری ها را در سراسر عالم تکان داد، 4 مرد از جمله عمک و برادران فرزانه پروین 25 ساله دستگیر شدند. شوهر این زنی جوانمرگ برای کشتار قبلی همسر یکمش عایشه بیبی بازداشت شده است. میگویند فرزانه پروین قربانی کشتار ناموسی یا کشتار به خاطر حفظ شرف خانواده شده است و این موضوع را حالا با همکارمان در رادیوی مشعل یا بخش پاکستانی رادیوی آزادی داوود خان خطک در میان میگذاریم. کشتار زنی که با اختیار خود شوهر انتخاب کرده است در حوله دادگاه شهر لاهور پاکستان در شاهدی افسران پلیس رخ داد. پدر و برادران دختر را از تالار دادگاه بیرون کشیده در میدان نزد دادگاه تا مردنش سنگسار کردند. آیا این حادثه در داخل پاکستان چی واکنشی به بار آورده است داوود خان؟ امروز سروزیر ولایت پنجاب یعنی مکان وقوع این حادثه با رهبران این استان ملاقات دایر نموده تقاضا کرد که تفتیش جدی این کشتار راه اندازی شود و پلیس قاتلان را در دوام 24 ساعت به حبس گیرد. بر علاوه اعتراضی بعضی سازمان‌های جامعه شهروندی و حامیان حقوق به طور دسته‌جمعی تشکیل شده است. صبح امروز در چند روزنامه پاکستانی به ویژه رسانه‌های انگلیسی زبان سرمقاله‌ها به این کشتار بخشیده شده‌اند. خلاص این کشتار از طرف جامعه و از طرف دولت واکنش به عمل آورد. طبق گزارش‌های سازمان‌های بین‌المللی خشونت زنان در پاکستان رو به افزایش آورده است و در دوام تنها 1 سال بیش از 900 زن پاکستانی قربانی کشتارهای ناموسی شدند و سوال مطرح این است که چرا جامعه با این وضع مراسا می‌کند؟ ما نمی‌توانیم گوییم که این رقم‌ها همگی درست هستند، ولی برای افزایش کشتار زنان سبب زیاد نیست. همچنان باید گفت که همه این کشتارها حتماً به خاطر حفظ ناموس نمی باشند. بعضی کشتار زنان حادثه های جنایی هستند. اما باید اعتراف کرد که در قانونها ضعف وجود دارد. جامعه هم تا حد ارتجاعی می باشد. مردم معرفت زیاد و آگاهی از حقوق انسان ندارند. اگر شما به جامعه پاکستان نظر افکنید می بینید که به استثنای شهرهای بزرگ به مانند اسلام آباد و کراچی و لاهور مردم مثل آن زندگی دارند که در داخل یک قبیله هستند و طرز عمل می کنند که آنها از قانون بالاتر قرار دارند. بعضی ها کشتارهای ناموسی را یک عنعنه مذهبی می شمارند. دیگران می گویند که ریشه این مشکل در عنعنه های قبیلوی زندگی این مردم نهان است. صاحب نظران بر این نظرند که اینجا عیب اسلام و یا قبیله ها نیست، مسئله در جهالت است. I think this is not related to Islam. Sometimes these things are happening because of the family. به نظر من اینجا آمیزش چند عامل دیده می شود. رسانه های بین المللی این پدیده را با اسلام ربط می دهند. ولی من فکر نمی کنم که اینجا اسلام نقش دارد. این گونه کشتارها بعضن بر اثر بحث های خانوادگی، بعضن بر اثر عنعنه و فرهنگ روی می دهند که در آن عنعنه حفظ ناموس هم جای دارد. ولی تا حال درباره سبب‌های کشتار فرزانه پروین در شهر لاهور سر و صدا زیاد است. بنابر بعضی گزارش‌ها سبب کشتار جنجال خانوادگی است. اما باز هم به فکر من این موقع ضعیف حکومت است. این ناآگاهی مردم است که چنین حادثه‌ها افزایش می‌یابند و این مسئولیت دولت و نهادهای حفظ حقوق و ترتیبات است که سر راه این پدیده را بگیرند. به فکرم قانونها باید جزای شدیدتری برای این قبیل جنایت‌ها پیش بینی کنند تا عاملین مجازات شده دیگران از این کار خودداری کنند. And when you have precedents of punishing the killers, then I think these cases will be discouraged. تشکر.